امروز با جلسه تنظیمات ساپورت مربوط به پله ها در روید با شما همراهم. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه این کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید لطفا بزن رو دکمه سابسکرایب. دوستان، ما در پلتفرم یوتیوب به صورت روزانه آموزش های بسیار کاربردی و جامع نرم افزار رویت رو خواهیم داشت. پس اگر میخواین از دست ندید حتما نوتیفیکیشنتون فعال کنین تا همه آموزش ها رو با ما همراه باشید. در این جلسه قرار نکات مربوط به ساپورت ها در قسمت ادیت تایپ ترسیم پله کامل گفته بشه. همچنین میخوایم در این جلسه اسلندد رایزر رو با هم روی این مدل پله ببینیم، به خاطر اینکه در اون جلسه گذشته در پله مونولیستیک قابل مشاهده و قابل اعمال نبود، ولی در این مدل پله که امروز با هم دیگه طراحی میکنیم ما میتونیم اسلندد رایزر رو داشته باشیم. پس تا آخر ویدیو رو تماشا کنین که هیچ نکته ای رو از دست ندید. اوکی، بدون معطلی let's jump into Revit. و مورد بعدی که من میخوام اینجا بهش اشاره کنم در مورد ساپورت هاست. ساپورت یا استرینگر. بچه ها 3 مدل ساپورت اینجا داریم: رایت ساپورت، لفت ساپورت و میدل ساپورت که استفاده از هر کدوم از اینها بر مبنای جای قرارگیری پله هست. اگر پله مثلا سمت چپش دیوار باشه دیگه احتیاج به ساپورت نداره و فقط باید سمت راستش ساپورت بخوره. اگر پله دکوراتیوه ما میتونیم از میدل ساپورت استفاده کنیم و اگر پله کنارش دیواری نیست احتیاج داره که دو طرف ساپورت رو داشته باشه. بریم با هم دیگه موارد مختلفش رو چک کنیم. رایت ساپورت داره یه 3 حالته: یا اینکه رایت ساپورت نداشته باشی، یا استرینگر یا حالت کلوز باشه، یا ببینین بسته به نوع پله که بستگی داره به تایپ استرینگرتون. من اگر الان وارد استرینگر تایپ بشم میتونم متریال استرینگر رو عوض کنم. مثلا روی حالت همین استیل میذارم، اوکی میکنم، خیلی رو متریال حساسیت نشون نمیدم چون قبلا راجع به متریال مفصلا صحبت کردیم. یه قسمت داره سکشن پروفایل که میتونین شما پروفیل استرینگرتون رو عوض کنین. میتونین فلیپش کنین و برگرده به سمت بیرون. میتونین استراکچر دپث آن رانش رو یه مقدار بدید جلو. الان روی 6 میله، بذارین روی 9 میل. و یا حتی 10 سانت. دیگه این بستگی داره که چقدر این ضخامت داشته باشه. استراکچر آن لندینگ هم، استراکچر دپث آن لندینگ هم روی لندینگه که لندینگ رو همون استراحتگاه یا این که اون قسمتی که دوتا بازو رو به هم وصل میکنه هست که ما اینجا نداریم الان بهتون نشون بدم. و اپلای که کنیم، اوکی که کنیم، ما میتونیم ببینیم که اینجا یه حالته که اینجا انگار یه آی پی انداختن. اینجا یه آی پی گذاشتیم که بیشتر در کارخونه ها و اینا استفاده میشه که اگر بیایم داخل ادیت پروفایل بشیم و داخل ران تایپ بشیم و نویزینگ رو بذاریم فقط روی فرانت اوندی، نمای بهتری خواهیم داشت. میبینین؟ اون طرفش هم میتونیم بندازیم edit type، داخل ساپورت بشیم، لفت ساپورتمون را استرینگر میذاریم و میریم تایپش رو تغییر میدیم که خودش تغییر اعمال شده. اوکی میکنیم و فکر کنم فیلیپ نکردیم.
فراموش کردم فلیپ کنم یا نه فلیپ کردم. اوکی یه لحظه فراموش کردم که فلیپ کردم یا نه. میبینید دو طرف انگار آی پی انداخته و اگر ما بیایم این رو انتخاب کنیم و یه دونه اگر ما بیایم مدل پلمون رو کلا عوض کنیم و بذاریم روی حالت MS متال و وارد ادیت تایپش بشیم، هم میتونیم از قسمت ران تایپ بریم اسلنتدش رو داشته باشیم. ببینید الان اگر صافش کنم میبینید دیگه رایزرامون اسلنتد نیست، بخاطر اینکه من گذاشته بودم روی اسلنتد الان اینطوری مورب بود. مورد دیگه این که میتونیم رایزرش رو اصلا کلا حذف کنیم، رایزر نداشته باشه و به این صورت ترسیم کنیم. حالا چند تا کنترل زی میزنم. خب دوباره وارد ادیت تایپش میشیم. مورد دیگه ای که اینجا هست جای این که بیایم از ساپورت استرینگر ساپورت استفاده کنیم، بیایم از کریج استفاده کنیم و جفتش رو بذاریم روی حالت کریج. کریج چجوریه؟ اینطوریه که مثل پله در کنار پله قرار میگیره و دندونه است، دیگه این حالت پر رو نداره. ببینید اگر من این رو بذارم رو حالت وایرلس شما کریج رو کامل میبینید این حالت این کریجه که تنظیمات خودش هم داره. ببینید هر دو طرف رو کریج گذاشتم و هر دو طرف در حالت وایرلس مشخصه و ساپورت خودش رو داره. کار دیگه ای که اینجا میتونیم انجام بدیم اینه که بیایم کلن مدل پلمون رو عوض کنیم، بذاریم روی متال. خب وارد ادیت تایپش بشیم، وارد ساپورت بشیم، روی رایت ساپورت بزنیم و بذاریمش روی نان، روی لفت ساپورت بذاریم روی حالت نان و بهش میدل ساپورت بدیم و این میدل ساپورت هم قابل تنظیم. شما هر متریالی که میخواین میتونین بهش بدین، مثلا همون متال پنلم اوکیه. شما میتونید استراکچر دپس آن رانش رو تغییر بدید، لندینگش رو تغییر بدید، توتال دپسش رو تغییر بدید، یعنی اندازه و ضخامتش رو تغییر بدید و عرضش رو تغییر بدید. اپلای که کنیم، اوکی که کنیم، دوباره اپلای کنیم و کار جذاب دیگه ای که میتونیم اینجا انجام بدیم اینه که بیایم وارد ران تایپ بشیم، رایزرمون رو برداریم، اپلای و بیایم به رانمون متریال شیشه بدیم. ضخامتشم بذاریم رو 9 میل. اوکی بیاییم بذاریم روی ریالستیک. خب چون شیشه است خیلی ببینید بچه ها چقدر برای طراحی داخلی کار جذابی میشه. اوکی که بکنیم، کنسل کنیم، نردهارم نمیخوایم فعلا. میتونیم کامل از این برای طراحی داخلی استفاده کنیم. خب به پایان این جلسه از جلسات
آموزشی نرم افزار روید رسیدیم. در این جلسه کامل با ساپورت ها آشنا شدیم، در ادیت تایپ یاد گرفتیم چجوری ساپورت رو تنظیم کنیم و اینکه یاد گرفتیم خود ساپورت ها انواع مختلف داره و از کدومشون در کجا میشه استفاده کرد. بهش متریال دادیم، ضخامت دادیم، آفستش رو تنظیم کردیم و همچنین اسلندد رایزر رو با هم دیگه مشاهده کردیم و بهتون آموزش دادم، به خاطر اینکه در حالت مونولیستیک اسلنتد، گزینه اسلنتد اکتیو نمیشد و ما نمیتونستیم عیناً اون رو مشاهده کنیم. ولی امروز در این مدل ترسیم ما مشاهده کردیم که چجوری میتونه رایزرمون به صورت اسلنتد باشه یا اصلا رایزر نداشته باشیم. اگر سوالی در طول مشاهده ویدیو براتون پیش اومد کامنت کنین، من حتما پاسخگو هستم و در صورت مفید بودن این ویدیو برای شما ازتون میخوام که این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان مهندستون شیر کنید که با این کار کمک بزرگی به من میکنید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.